امروز میخوام دو تا از خفن‌ترین و ساده‌ترین روش‌های ادیت عکس و پورترت رو بهتون بگم. حتما تستش کنید. بدون معطلی وارد محیط فتوشاپ میشیم. من از لایه‌ای که دارم یک کپی میگیرم. روی لایه جدیدم کلیک راست میکنم. بلندینگ آپشن رو میزنم. از این قسمت رد چنل رو تیکش رو برمیدارم. اوکی رو میزنم. حالا برمیگردم به لایه اولم و اون رو تبدیل به اسمارت آبجکت میکنم. کلیک راست، بلندینگ آپشن. این بار گرین چنل و بلو چنل تیکا رو برمیدارم. اوکی رو میزنم. حالا برمیگردم به لایه اولم. کنترل تی رو میزنم. کلیک راست روی عکس و فلیپ هورایزونتال. به همین راحتی. حالا سایز عکسم رو یه مقدار بزرگ میکنم و اون رو اون قسمتی که میخوام قرار بدم جابجاش میکنم. خیلی فوق العاده است. من عکسای دیگه هم با این روش ادیت زدم، ولی برای اینکه تایم این ویدیو طولانی نشه اونا رو توی اینستاگرام میذارم. بریم سراغ روش دوم ادیت. توی این روش من ابتدا یک لایه جدید ایجاد میکنم و از رنگ بک‌گراندم نمونه میگیرم. حالا کل لایه‌ای که ایجاد کردم رو به رنگ بک‌گراندی که نمونهش رو گرفتم تبدیل میکنم. حالا کاری که باید بکنم اینه که لایه پایینی و لایه اصلیم رو به بالا بیارم. حالا باید سوژم رو از بک‌گراندم جدا بکنم. اگه شما نمیدونید که چجوری باید این کار رو انجام بدید، من یه ویدیو ساختم که میتونید از اون استفاده بکنید. توی اون ویدیو بهتون آموزش میدم چجوری با چند تا کلیک راحت سوژه‌تون رو از بک‌گراندتون جدا بکنید. خب بعد از اینکه سوژم رو از بک‌گراندم جدا کردم و در واقع بک‌گراند سوژه من همون لایه اولی شد که ایجاد کردم، میام گزینه رکتانگل تول رو میزنم و این قسمت بالای عکس رو انتخاب میکنم. حالا باید تمام لایه‌هایی که ایجاد شده رو به یک لایه تبدیل بکنم. برای این کار کلید کنترل رو نگه می‌دارم و لایه هام رو انتخاب می‌کنم. حالا کنترل ای رو میزنم، همه لایه های من تبدیل به یک لایه میشه. در آخر باید وارد گزینه فیلتر بشم و لیکوید فایل رو انتخاب بکنم. خب اینجا باید یه ذره دقت بکنید. اگر با قلم کار بکنید که کارتون راحت‌تره. من اینجا دارم با موس این کار رو انجام میدم. همین راحتی اون قسمت‌هایی که می‌خواید به سمت پایین می‌کشیم. اوکی رو میزنم. حالا برای از بین بردن این خطوط میتونید از راه‌های مختلفی استفاده بکنید که راحت‌ترینش همون استفاده کردن از قلمه. من ادیانم و این قسمت سوم چالش سی رو سیپوس بود. اگه اطلاعاتی راجع به این چالش ندارید، من تو ویدیویی که این بالا براتون میذارم به صورت کامل راجبش توضیح دادم. سایت و اون عکاسایی که از عکساشون استفاده کردم رو توی دیسکریپشن حتما میذارم. من اون عکسایی که من با این دو تا روش ادیت زدم رو میتونید از اینستاگرام من ببینید. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. تا قسمت بعد این چالش فعلا.